سلام، امیر دانایی هستم. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام راجع به تکنیک ویبراتو صحبت کنم. به نظر من مهمترین تکنیک گیتار تکنیک ویبراتو هستش. خیلی معمولا توی نوازندگی دنبال تجهیزاتن، یعنی اولویتشون تجهیزاته. یعنی فکر میکنن که اگر بهترین گیتار، بهترین افکت، بهترین امپ، بهترین پدالا رو جمع کنن دیگه خروجی کار 100% خوب میشه. قطعا بی تاثیر نیست، ولی خب خیلی میتونه ربطی به نوازندگی هم نداشته باشه. یعنی شما باید یه بخش عظیمی از تونتون که تاچتون هست رو بتونین تقویت کنین، که یکی از بخشای مهم این تاچ به نظر من ویبراتو هستش. یعنی یک تکنیکی که نشون میده شما خیلی گیتاریست پخته‌ای هستین تکنیک ویبراتو هستش. ولی اگر ویبراتوتون بد باشه، بهترین تجهیزات هم داشته باشین، نتیجهش خیلی بد میشه. تو یوتیوب اگر سرچ کنین تکنیک ویبراتو لسن و حالا هر تایتلی که مربوط به ویبراتو باشه رو اگر سرچ کنین یه عالمه ویدیو آموزشی میاد. ولی من عمدن این ویدیو رو خواستم درست کنم چون من خیلی تحقیق کردم راجع به این تکنیک و به 4 بخش خیلی مهم تقسیم میشن این ویبراتوها که حالا اغراق نکنم تو اکثر ویدیوها دیدم که خیلی این 4 بخش رو آنالیز نکرده بودن. واسه همین گفتم این ویدیو رو درست کنم که شاید به درتون بخوره. و من میخوام که این 4 مدل ویبری که در واقع وجود دارن و خیلی مهمن هر کدومشون رو یکی یکی براتون بزنم و فرقاشون رو بهتون بگم که توی چه استایل موزیکایی بهتره که اونا رو بزنین و از چه شکلی از دستتون هست و اینکه کدوم حالت آماتوریه، کدوم حالتیه که شما رو میبره رو به حرفه‌ای شدن. پس تا آخر ویدیو همراه باشین. یکی از چیزایی که توی ویبراتو خیلی مهمه و میگن که خیلی رنگ میده به نوت، شکل اصولی درست دستتون هستش. مثلا یکی از پرکاربردترین ویبره ها که بی بی کینگ خیلی استفاده میکنه از این ویبراتوییه که شما سیم رو به سمت پایین میکشین و برمیگردین سر جاش. این که میگن شکل دست خیلی میتونه تاثیر داشته باشه روی رنگ صدا، میتونین امتحان کنین. اگر شما با انگشت این ویبره رو بدین، یعنی فرت 5 سیم 3 رو بکشین روی پایین و برگردین سر جاش، بعد با مچ دستتون حالتی که انگار میخواین یک دستگیر در رو باز کنین، سیم رو بکشین پایین و برگردین سر جاش، امتحان کنین، میبینین که لحن صداتون عوض میشه. مخصوصا اگر که ارتعاشتون رو سریع ترش کنین، یعنی بشه و اینجوری میشه که رنگ صدا کاملا عوض میشه. حالت آماتوری، حالت حرفه‌ای. بی بی کینگ شستش هم رو هوا میذاشت که دست خیلی رهاتر باشه. من یه مثالی میزنم، میگم که شبیه دست تو رقص بندری، رقص جنوبی، دست این شکلیه. چون من خودم هم جنوبی هم دیگه راحتم دیگه. پس اگر خواستین تمرین کنین، از سیم سوم تمرین کنین، چون سیم 1 و 2 رو شما نمیتونین به سمت پایین ویبره بدین و سیم 2 میشه. سیم 1 از فرد بورد خارج میشه و خیلی صدای بدی هم میده. سیم 2 هم میشه، ولی بعد یه ذره مواظب باشین که از نک خارج نشه و با همه انگشتاتون این تمرین رو انجام بدین. یعنی با مچ دست ضربه بزنین، سیم بکشین پایین، خیلی شکسته، آروم وایدش کنین و بعد تایتش کنین. واید، تایت. انگشت 3 4 سیم سوم مثلا فرت 5 و بعد توی جمله امتحان کنین. مثلا یه جمله خیلی ساده بلوزی، پنتاتونیکی. مثلا با لحن بی بی کینگ اگر بخوام بزنم،
تو موزیک Trail is Gone. ویبره دوم ویبره که میتونم از اریک کلپتون اسم بیارم و خیلی معروفه به استفاده کردن توی این ویبره، مخصوص تاپ استرینگ هاست، مثلا سیم 1 2 3 حتی. فرمتش اینجوریه که شستتون از اول روی هواست و دست رهاتره، دیگه از مچ نیست، میشه گفت تا این قسمت دستتون درگیر استیم میشه. یعنی شما یه فرت رو میگیرین، فرت 5 سیم 1 و شروع میکنین خیلی یک نواخت بودن توی ویبراتو خیلی مهمه. یعنی ارتعاشتون سرعتش مثلا اینجوری نباید عوض بشه، باید خیلی صدای یک نواخت و تمیز، خیلی شبیه خوندن میمونه. یعنی خواننده‌ای که قشنگ نوتو خیلی تمیز ویبره میده. سعی کنین که با 4 تا انگشت حتما این تمرین رو انجام بدین، چون 100% تو فریزینگاتون، جمله سازیاتون یه جایی با انگشت 4 مجبورین که از ویبره دوم که جهت رو به بالاست استفاده کنین. و توی استفاده کردن ویبراتو مواظب سیم بالایی و پایینیتون باشین، به خاطر اینکه ممکنه که توی خطر نویز و صدای اضافی باشه. دست راست حتما با انگشت میدل، سیم دوم و با شست سیم بیستون رو بگیرین که یه ویبره خیلی تمیز داشته باشین. همینطور رو به پایین یه همچین فرمتی. مثلا اریک کلپتون رو مثال میزنم. ویبره سوم خیلی ویبره نرمیه و باید بدونین که کجا ازش استفاده میکنین. مثلا یه موزیکی که خیلی کلاسیک هستش یا جاز استاندارد یا اسموت جاز یا موزیکایی که خیلی داینامیک پایین دارن، خیلی شما باید نرم ساز بزنین. اصلا ویبرهای اگریسیو رو استفاده نکنین، چون یو خیلی تو ذوق میزنه. این ویبره سوم رو توی گیتار کلاسیک و آکوستیک خیلی دیدین که انگشتتون روی فرد بورده، شست روی نکه و دست راست و چپ میره. یه ارتعاش خیلی نرم و خیلی تمیز و تو 2 سیم زدن هم زیاد میزنن این ویبره رو. بعد حساب کنین توی این فضا یهو بخواین یه ویبره اگریسیو محکم بزنین، یهو تو ذوق میزنه ولی کاملا به جنس موزیک میخوره. در مورد ویبره ترمولو بار یا ومی بار توی یه سری ویدیوها توضیح دادم که حتما پیشنهاد میکنم بریم ببینید، مخصوصا اون ویدیویی که عادتهای سطریانی و داخلش توضیح دادم. یه سری تکنیک‌های جالبی با ومی بار هست که فکر کنم اونایی که گیتاری دارن که ومی بار روشون نصبه میتونن برن بهتر کنن باش. و اما حالا ویبراتویی که با ترمولو بار انجام میدیم، بریجتون اگر جوری تنظیم شده باشه که تهش باز باشه، یعنی رو به عقب جا داشته باشه بیاد، شما فقط کافیه که با یه حرکت خیلی نرم دست ترمولو رو بگیرین و رو به عقب بچرخونین و برگردین سر جاش. و باز دوباره تاکید میکنم که حتما یک نواخت باشه این لرزشی که ایجاد میکنین. برای مثال یا مثلا توی کورد
یا اگر تای بریجتون بسته است رو به داخل بعد فشار بدین، بازم همین کارو میتونین انجام بدین و برگردین سر جاش، یعنی همچین چیزی. ولی پیشنهاد میکنم اگر بریجتون ادجاست نیست تنظیمش کنین که تهش جا داشته باشه، چون صدای جذاب تری میده. و بعضی رو میبینم که میگن که دسته ترمولو ما خیلی شعله سفت نمیشه، مثلا اینجا در دسترسمون باشه. حالا جالب بدونیم بعضی گیتاریست‌ها اتفاقا عمدن دست ترمولوشون رو شل میکنن چون دوست ندارن تو دست و پاشون باشه، خودش آپشن هم هست. ولی اینکه بخواین در واقع سفت دم دستتون در دسترستون باشه بستگی به ساخت بریجتون داره. هر بریجی این آپشن رو نداره، ولی مثلا الان یه بریجی مثل بریج PRS میدونم فندر داره، شکتر، شارول، پشتشون یه جای آلن هست که شما میتونین اینو سفتش کنین که در دسترستون باشه، یا میتونین شل کنین برعکس که تو دست و پاتون نباشه. ولی در کل باید سعی کنین که عادت کنین به استفاده کردنش، چون صدای ترمولو هم خیلی جذابه، خیلی کارهای خلاقانه میتونین باش بکنین. پیشنهاد میکنم گیتاریستایی مثل دیوید گیلمور، جف بکو حتما پیگیری کنین و ببینین که چه کارهای جذابی با ترمولوهای وینتیج انجام میدن. و گیتاریستای مدرن تر مثل استیو وای و ساتریانی رو ببینین که با ومی بار چه تکنیکایی استفاده میکنن. میخوام راجع به عادتهای بدی که توی ویبراتوی سری استفاده میکنن رو بگم و هر چه زودتر بتونین ترک عادت کنین، چون خیلی بده، خیلی ضربه میزنه به تونتون، به ساز زدنتون. و خیلی هم من میبینم که مثلا همه چی درسته، یهو در واقع تکنیک اشتباهی رو داره استفاده میکنه توی ویبراتو و کارو خراب میکنه. یکیش ویبر بوزی هست. حالا شاید خندتون بگیره از این اسمه، ولی واقعا اسمش همینه که انقدر سریع سریع ویبر میدن که اصطلاحاً اسم گذاشتن روش ویبر بوزی. توی وکال هم این قضیه هست، یه سری تحریراشون ویبر بوزی و هست واقعا همچین چیزی. بعد سعی کنین که ترک عادت کنین. من خودم با دست چپ نمیتونم اینو انجام بدم، یعنی رو دستم مثلا ننشسته، ولی اگر بخوام با ترمولو مثالو بزنم اینه. انجام ندین خواهش میکنم، چون تمام فیلینگتون رو خراب میکنه. و حالا بعضی با دست چپ این در واقع ویبر به این سری رو انجام میدن و اونا خیلی کارشون سخت تره، چون ترک عادت اون به نظر من دیگه یه چیزیه که نشسته رو دستشون و باید هی سعی کنن که خودشون رو با تمپوی موزیک وفق بدن. یعنی مثلا اگر تمپو اینه مثلا بتونن هی ترک کنن اون فرمت رو. دستای قوی هم دارن اینه که این شکلی هم، ولی خب متاسفانه میشینه رو دستشون و بعد ترک بدن. و در مورد ترمولو هم همینطور، چون دسته هستش خیلی ها سریع در واقع اینو انجام میدن. سعی کنین که انجام ندین این فرمتو. یه نکته دیگه ای که باز دوباره من خیلی میبینم که یه چند دقیقه پیشم اشاره کردم بهش، این که توی استایل موزیک اون ویبره رو استفاده کنین. یعنی اگر میبینین که موزیک میطلبه یه موزیک اگریسیو، راک بلوزی، راک بلوزی فرمت این شکلی داره و میطلبه اون ویبره شماره 1 رو ازش استفاده کنین. ولی اگر میبینین موزیک نرمی هستش خراب میشه اون ویبره رو اگر استفاده کنین. یعنی سعی کنین که به جنس موزیک خیلی دقت کنین که کدوم ویبره رو باید استفاده کنین. نکته بعدی حواستون باشه که با انگشت اصلا ویبره ندین، مچ دستتون درگیر باشه. 4 تا انگشت ویبره بدین حتما، فقط با یه انگشت ویبره ندین. توی جمله هاتون سعی کنین که همه ویبره ها رو استفاده کنین که بشینه تو دستتون، یعنی فقط یک ویبره نباشه. و یکی همین که خیلی سیمو به سمت پایین نکشین، سعی کنین که به اون صدای نوتتون دقت بشه. یعنی همچین فرمتی کاملا لو میده که شما آماتور هستین، ولی
این یک سرعت منظمی داره که نشون میده که نوت شما چقدر پخته هستش. یکی دیگه از نکته‌های مثبت ویبراتو اینه که شما هر لحنی که دوست داشته باشین رو میتونین توی سازتون پیاده کنین. مثلا شما اگر که خیلی علاقه‌مند به موزیک ایرانی باشین، موزیک سنتی ایرانی، چون یه لحنی داره ویبراهایی که میشنویم توی موزیک، حتی تو خوندن‌ها، حتی توی نوازندگی‌ها، که میتونیم خیلی راحت اون ملودیایی که نوستالژیک بوده و شنیدیم و توی ساز زدنمون داشته باشیم. مثلا الان اگر بخوام الهام بگیرم از ملودیای ایرانی، خب البته این خب ملودی آشنا و معروفیه، شاید بگین که خب منم اگر این ملودی رو بزنم ویبره بدم ایرانی میشه. یه مثال دیگه هم میخوام بزنم که باز ببینین چقدر ویبره میتونه تاثیر داشته باشه. مثلا یه دونه می مینور نچرال در نظر بگیرین و اگر بخوام اون ویبره رو بدم، اون لحنه رو باز دوره پیدا میکنه. و اینجاست که شما اگر دوست داشته باشین نشون بدین که من ایرانی هستم، میتونین برین تو بحر این ویبراتوها که تو نوازندگیتون هم قرار بگیره. یا مثلا هندی ها هم خیلی صاحب سبکن توی ویبراتوها، یا آسیای شرق مثلا ژاپن، موزیک چینی، کره‌ای، وقتی سازاشون رو گوش میدی اونا هم کاملا تو خوندنشون، ساز زدنشون ویبراهای خودشون دارن. مثلا مثال هندی بخوام بزنم، یا مثلا توی موزیکای ژاپنی که میشنویم، مثلا کاراکتر ویبره‌ای که الان برای موزیک ژاپنی زدم خیلی اگزاجره بود، یا مثلا برای موزیک هندی خیلی لحظه‌ای بود، یعنی یه لحظه نوتو فقط، و لهجه ایرانی یه لحن ویبره دیگه ایو داره و خیلی جالبن. به نظر من بیشتر دقت کنین به این چیزا. یه اتفاق بدی که خیلی وقتا میبینم توی نوازندگی ها داره میفته توی نسل جدید، مخصوصا حالا توی هنرجوهای کم سن و سال خودم مخصوصا میبینم که خیلی درگیر بیشتر تکنیک میشن، تکنیکایی که خب خیلی مربوط میشه به سرعت و خب جذاب هم هست، خیلی باحاله، ولی داینامیکه خب این وسط خیلی مهمه. یعنی بتونین بالانس کنین این قضیه رو، یعنی هم وقتی بخواین نوتای خیلی با فیلینگ و آروم بخواین ساز بزنین، خیلی ملودیک بخواین ساز بزنین، هم بتونین تواناییشو داشته باشین، هم وقتی بخواین نوتای سرعتی رو بزنین. و زیاد میبینم که به یه تکنیکی مثل ویبراتو داره کم توجهی میشه، در صورتی که مهمترین تکنیک گیتار الکتریکه به نظر من، حتی گیتار کلاسیک و آکوستیک. و سعی کنین که حتما این تکنیک رو جدی بگیرین. و خوشحال میشم که زیر ویدیو نظرتون رو بنویسین و اگر تجربه ای داشتین توی این مثالایی که زدم رو برام بنویسین. اگر مشکلی داشتین توی تمرین کردن حتما خوشحال میشم که زیر پست کامنت برام بذارین. مرسی. من خیلی دوست دارم که برای ویدیوهایی که میذارم یه محتوایی تولید کنم که خیلی مفید باشه و چه برای کسی که تازه گیتار شروع کرده، چه کسی که لولش بالاتر هست مفید باشه. واسه همین خیلی تحقیق میکنم و خیلی واقعا وقت میذارم برای این ویدیوها. خوشحال میشم که کانالمو حمایت کنین و سابسکرایب یادتون نره. و اگرم دوستی دارین که تو کار موزیک، نوازندگی و گیتار هست، حتما کانال منو بهش معرفی کنین. دمتون گرم.